سلام به همه شما عزیزان، امیدواریم هر جای این کره خاکی که هستین سالم و سلامت باشید. فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین المللی سبک زندگی سالم. میخوایم تو این ویدیو راجع به میخچه صحبت کنیم، مشکلی که خیلی ها باش درگیر هستن و علت اونو نمیدونن. میخچه فقط یک زائده پوستی نیست که فقط در اثر پوشیدن کفش نامناسب باشه. علتهای درونی زیادی هم داره که باعث رسوب برخی از مواد تو بدن میشه و میخچه رو تشکیل میده که خیلی خوبه اول علتها رو بدونیم و بعد درمانهای ساده و کاربردیش که طی یک هفته میتونه میخچه رو به طور کامل درمان کنه. میخچه گفتیم علتهای درونی داره. خوردن برخی از غذاهایی که ناسالم هستن و سمومات خیلی زیادی رو از خودشون به جا میذارن و این سمومات وارد جریان خون میشه و بعد رسوب پیدا میکنه، باعث تشکیل میخچه و خارپاشنه هم حتی میشه. مثل چه غذاهایی؟ غذاهایی که شب مونده هستن، غذاهای فریز شده، به افراط غذاهای سرخ شده خوردن، غذاهای بیرون استفاده کردن، یا مواد غذایی که خیلی نگهدارنده دارن، افزودنی های شیمیایی دارن، نوشیدنی های شیرین، غلات بدون سبوس. تمام این موارد به مرور زمان باعث میشه خونمون اسیدی و سرد بشه و وقتی که این اتفاق میفته، این مواد ناسالم که داخل خون هستن رسوب پیدا میکنن و خب این طبیعتاً وقتی یک ماده میخواد رسوب پیدا کنه در اندامهای تحتانی اتفاق میفته و این میتونه در قسمت پایین پا باشه، چون معمولاً میخچه در پاها هستش و وقتی که فرد راه میره خیلی اذیت میشه. خب عوامل درونی براتون گفتیم، البته درمانهاش مونده. علتهای بیرونی هم میتونه داشته باشه. اگه مدت زیادی کفش نامناسب پامون باشه و این فشار به پاها بیاره و تایم زیادی رو ما پیاده روی داشته باشیم، این مشکل ممکنه به وجود بیاد. افرادی که عادت دارن همیشه کفشای پاشنه‌دار میپوشن هم به مرور دچار این مشکل میشن. خب حالا این مشکل پیش اومده، ما چه کار میتونیم انجام بدیم؟ ما دقیقاً نسخه که به مراجعه کننده های حضوریمون بهشون میدیم به شما عزیزان هم پیشنهاد میکنیم. ابتدا این که بهتره تا جایی که برامون ممکن هست حذف مواد غذایی ممنوعه رو داشته باشیم تا خونمون سالم تر باشه و رفع یبوست انجام بدیم. یکی از علتهای مهم یبوست هست، چون سموم مواد غذایی دوباره تو بدن ما جریان داره و میتونه باعث مشکل بشه. رفع یبوست با خوردن خاکشیر در آب داغ. 2 قاشق غذاخوری خاکشیر تا به جوش دم کنید. چند عدد اگه آلو بخار هم بندازین که دیگه فوق العاده است و نتیجه رو چندین برابر میکنه. صبح ناشتا میل کنید و بهتره تا نیم ساعت هیچ ماده غذایی رو استفاده نکنید تا براتون رفع یبوست انجام بده. از شربت سرکه انگبین استفاده کنید. اگه معده‌تون سرده، خیلی از عزیزان گفته بودید من شربت سرکه انگبین که میخورم معده‌م اذیت میشه. روش درست کردن شربت سرکه انگبین برای معده هایی که خیلی اشتهاشون زیاده و سردی دارن هم در سایت دکتر گرین لایف براتون گذاشتیم، میتونید وارد بشید و طرز درست کردنش رو به صورت کامل یاد بگیرید. شما میتونید برای برطرف کردن میخچه آخر شب 1 لیوانی که شما در نظر بگیرید 1/3 لیوان از شربت آماده باشه، مابقی آب و 1 قاشق چایخوری دانه های اسفند رو با این شربت قورت بدید. این بهترین حالتشه که میخچه رو کاملا ذوب میکنه. این شد از راهکارهای درونی. حالا موضع چه کارهایی انجام بدیم تا این میخچه ذوب بشه؟ شما میتونید پیاز رو داخل سرکه خیسش کنید. در صورتی که سرکه در اختیار ندارید، پیاز رو بخار پز کنید و روی میخچه قرار بدین و بعد یه جوراب نخی پاتون کنید. بهتر آخر شب این کار رو انجام بدید و تا صبح این روی میخچه بمونه. این هم طی 1 هفته میخچه رو کاملا ذوب میکنه. صبح که از خواب بیدار شدید، جورابتون رو در آوردید، بهتره با سنگ پا خیلی به آرامی روی میخچه رو سنگ پا بکشید. چرا این کار باید انجام بشه؟
دکمه میخچه که اون داخل هست خیلی وقتا با همون سنگ پا کشیدن از شب هم وقتی که شما پیاز گذاشتید و کاملا نرم شده خیلی راحت خارج میشه و زخمم به سرعت ترمیم میشه. برای ترمیم زخمش هم فقط کافیه بهش عسل بزنید و ببینید به چه سرعتی ترمیم انجام میشه. یا اینکه سیر شما له کنید و بذارید روی میخچه، اما فقط 3 ساعت میتونید این کار رو انجام بدید چون ممکنه منجر به حساسیت بشه. این هم میخچه رو ذوب میکنه. میتونید از نوره هم کمک بگیرید. حالا این نوره چی هست و چرا در طب ایرانی این همه کاربرد داره؟ بهتون توصیه میکنم باز هم وارد سایت دکتر گرین لایف بشید، مقالاتش اونجا هست. خواص فوق‌العاده‌ای برای بدن داره. یکی از اون خواصش اینه که بدن ما رو شیمی درمانی میکنه. این پود خوراکی نیست و فقط به صورت موضعی استفاده میشه. شما میتونید نوره و مقداری حنا به مقدار مساوی با آب ولرم خمیر درست کنید و بذارید رو قسمت میخچه و باز هم جوراب پاتون کنید و چند ساعتی در اون حالت بمونید. بعد شستشو داده با سنگ پا به آرامی روی میخچه بکشید. انتخاب یک کفش مناسب برای کسی که میخچه داره ضروریه. کفشی که نه براش تنگ باشه که فشار بیاره و نه کفشی که گشاد باشه. کاملا باید اندازه پا باشه و چه بهتر که از کفی‌های نمدی استفاده کنید. خود ما سال هاست که از این کفی‌های نمدی استفاده میکنیم. من هر شب یه پیاده روی طولانی تقریبا دارم و همیشه با کفشی پیاده روی میکنم که ترجیحاً اندازه پام باشه و کفی نمدی داشته باشه. کفی های نمدی از پشم گوسفند درست میشن و این پشم خواص بی‌نظیری برای سلامتی داره، چون فیبر فعال داره، هوا رو رد و بدل میکنه، پاتون بو نمیگیره و اینکه بدن گرم میکنه. با تولید یک گرمای لطیف به خاطر همون فیبر فعالش میتونه میخچه و خارپاشنه رو ذوب کنه. با لایک این ویدیو باعث بشید افراد بیشتر این ویدیو رو ببینن. گاهی وقتا یک راهکار میتونه گره‌ای از مشکل یه نفر رو باز کنه. چه بسا افرادی بودن که مشکل داشتن برامون کامنت گذاشتن، ویدیو شما رو دیدیم و اون راهکارها رو اجرایی کردیم، مشکلمون حل شده. امیدوارم که همیشه سالم و سلامت باشید.